در شهر خوجند هستیم، دومین شهر بزرگ کشور تاجیکستان. این شهر رو به سمرقند و بخارا تشبیه میکنن. خیلی از ویژگی‌های سمرقند و بخارا رو تو خودش گنجونده. فوق‌العاده شهر پرهیاهوییه و توی این سفر اومدیم به سمت شمال کشور که این شهر و اطرافش هم تجربه کنیم. اینجا خواهر رسمی شهرهای نیشابور و تبریز ایران به حساب میاد و بعضی از تاجیک‌ها بهمون گفتن که اینجا با کلاس‌ترین مردم تاجیکستان رو داره. حالا بریم با هم دیگه ببینیم که چقدر از این ویژگی‌ها رو ما هم میتونیم ببینیم توی این شهر. این شهر جا داشت که اسمش پنجشنبه باشه مثل پایتخت که اسمش دوشنبه است و توی ویدیو میگین چرا. بزن بریم برای یه تجربه دیگه در کشور زیبای تاجیکستان. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما همراه باشید. نوروز هممون مبارک. اگر آن ترکی شیرازی بست آرد دلی ما را و خالی هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. صدا خوب میپیچه، آوازا رو خوب میشنون. لالا لا. داریم میریم سوار تلکابین بشیم و از بالای رودخونه خوجند رد بشیم و همچنین پیکره یا مجسمه سامانی رو هم ببینیم. اگه فشار زیاد بود کمش میکنه. سلام علیکم. بله بله. شما را که دیدم بسیار واقعا خوشبخت شدم که با شما هستم، یعنی شما رو میبینم. اگر اجازه باشه یه عکس. سلام. اسم شما چیه؟ چخیل شما؟ خوشبختم. بله بله. شکر. ایشون از پلیس سیاحتی هستن، اومدن استقبالمون که بریم هتل. بسیار عالی. به به، وارد شهر زیبای خوجند شدیم. و عکس بزرگ امام علی رحمان. هتلمون هتل سغدیانه که فکر کنم معروف ترین هتل خوجند باشه. درست روبروی تلکابین و رودخونه و یه سری تفریحات این شهره. حالا بریم چکین کنیم. سلام. خوبستی؟ قربون شما. این وارد اتاقمون شیم توی هتل سغدیان. منظره رو ببین. اتاق یکم کوچیکه ولی منظرش خیلی بزرگه. منظرش بزرگ. به به به. تراس دارین. در باز کن بیرون. آره. ایوه. بسیار عالی.
یکم استراحت کردیم، زدیم بیرون به شهرگردی خوجند. فردا هم قراره بریم اطراف خوجند یه سری طبیعت زیبای این اطراف رو هم ببینیم و به شما نشون بدیم. منم اینجایم. به به آقا متینم دوباره باشون هستیم توی این قسمت از سفر. با اون که خدافزی کردیم ولی بعدن دیگه برنامه طوری شد که تونست بیاد و خوجند هم همراهمون باشه. ایشون هم راهنمای محلیمون. اسم چی بود؟ ابوبکر. آقا ابوبکر، بسیار عالی، سپاسگزاریم از شما. کمال خوجندی یکی از شاعرای خیلی مهمه برای تاجیکستان و دلیلش هم اینه که زادگاهش توی خوجند بوده. میگن که تقریبا همزمان با حافظ زندگی میکرده. این آرامگاهش توی شهر خوجند ولی در واقع توی تبریز بوده آرامگاه اصلیش، یعنی هنوزم هست. ولی انقدر که این شاعر براشون مهم بوده که میخواستن تو زادگاه خودش یه مقبره ازش داشته باشن. امام علی رحمان خودش شخصا رفته تبریز، از خاک مقبرش یه تیکه برداشته آورده اینجا که یه مقبره هم براش توی خود خوجند بزنن. اونجا هم مجسمه کمال خوجندی رو می‌بینیم و کل این پارکی که الان داریم توش راه میریم یه حالت مثلا مجتمع تفریحیه که به افتخار کمال خوجندی زدن و اونجا دیوار قلعه باستانی خوجنده که میگن 3000 سال قدمت داره ولی دیگه خیلی تخریب شده. یه دونه قلعه جدید خوجند هم هست که بعد از اینکه این مقبره رو دیدیم میریم یه چرخی توی این قلعه 3000 ساله هم میزنیم که ببینیم این بازمانده‌اش به چه شکله. بر گوش رسد همه نواخوانی دل، جان بیخبر است از غم پنهانی دل. از سوزی درون هیچ نگویم لیکن از دیده آن است پریشانی دل. این جعبه‌ای هم که اینجا هست دقیقاً همون خاکی که گفتیم رفتن از تبریز آوردن و گذاشتن توی همین جعبه و این الان در واقع یه جورایی مزار یا تابوت ایشونه. خوش امان است کجا چخه ناز دارفته فوق العاده تازه شروع کردیم. اینجا اولین جایی که اومدیم. بهترین خوش آمدید. شما خودتون یه بار دیگه معرفی میکنین؟ مأمور یوسف زاده هستم، سخنگوی رئیس شهر خوجند. آها بسیار عالی، خیلی خرسندم. تشکر. الان میریم خونه رمزی کمال خوجندی. حالا اومدیم خونه باستانی کمال خوجندی که الان تبدیلش کردن به موزه. میخوایم بریم خونه ایشون رو ببینیم. آقا ابوبکر این خونه مال همون دورانه، همونقدر قدمت داره؟ آره، اون خانه ای که کمال خوجندی تولد شده است و در اونجا زندگی کرده است. آها. زمانی که از خوجند به حج به مکه می رود و بعد از اون سکونت می کند به شهر تبریز ایران. آها. ایام خردسالی خود را در همین مکان گذرانیده. آجراش بهش نمیخوره 700 ساله باشه ولی این بازسازی شده درسته؟ این آجراش که 700 ساله نیست که. آره اینجا کم بازسازی شده. اینجا از روی قاعده پیش از اون که در آمدن باید اجازت بگیریم از صاحب خانه. در اینجا دو حلقه وجود داره، دو زنجیر، یکی برای مردان یکی برای خانمان می باشه و از روی قاعده باید 3 بار زنند. برای مردان این زنجیر دراز، برای خانمان این می باشه 3 بار می زنند و بعد از اون برای مردان مرد می کشاید، برای زنان زن می کشاید. و وقتی که صاحب خانه اجازت می دید داخل شهر می الان اجازه داد؟ داخل خانه می شود. الان اجازه دادن؟ آره. بیاین. اجازه دادن. سلام علیکم. سلام علیکم. نقاشی در سقف نقاشی را دیده میتونید. اینجا میگن مهمانخانه این خانه هستش، جایی که مهمان ها میان روی این زیراندازا میشینن و ازشون پذیرایی میشه به این شکل و سقفش هم کاملا رنگ شده هستش و خیلی قشنگ و رنگارنگ. چه قشنگ. این خونه به سبک سغدیه درسته؟ آره اینجا خانه به سبک سغدی. در اینجا کارسی وجود داری که در تاجیکستان صندلی اسمش میگویند.
صندلی که در زمستان استفاده می‌بردن. به این میگن صندلی، به میزه؟ صندلی کرسی را میگویند یعنی. کرسی رو میگن صندلی. اینجا آبریز وجود داره. پیش از اون که میهمانان سر دسترخوان میشینن باید بود که دست خود را بشویند. و چیه جوان باید که برای همه میهمانان توسط آب دسته به دست آنها آب بریزد. اینجا برای پختن غذاست، اگه درست شنیده باشم بهش میگن دهلیز. حالا میریم وارد قسمت تدریسگاهش بشیم. ای سر تو رو اگر چی تو با خانه از سرکشیت به جای خود بینشانه، از قامت او چند کنی نسبت خیش، ما اصلی تو و فرعی تو نیکودانیم. زلف تو که داشت عادت دل شکنی، می گفت به مشک از پریشان سخنی. من با تو چنانم ای نگاری خوتنی. دیوان کمال خوجندی چی نوشته؟ من به شطرنج نعمت جان و جهان خواهم باخت، آن درخت دیدم این بار روان خواهم باخت. یک کتاب‌های بیدل، عطار، سعدی، نقیب خان طغرل و دیگر کتاب‌هایی که تا نگاه داشته شده از قلمرو تاجیکستان. عتیقاً. آره خیلی چیزای قشنگی دیگه داشته. این هم اتاقی که خود صاحب خانه توش زندگی میکرده. گو خلق بدانید، گو خلق بدانید که دلدار من این است، معشوق ستمگاری جفاکاری من این است، محبوب من و جان من و هم نفس من، خویش من و پیوند من و یاری من این است. این قسمت کارگاهیه که خانومای اهل این خونه، اهل این عمارت میومدن و خیاطی میکردن. اسم اینجا انبار ذخیره می باشد که در اینجا از قدیم الایام ذخیره خوراکواری، ذخیره آب و خماری وجود داشت. این گفتین چیه؟ چی خوش شده؟ گوشته؟ گوشتی خوش شده. بعد توی آش پلو میریزن؟ توی آش پلو میریزن. در شمال خوش میکنن. وقتی خوش شد تیار شد در آش پلو استفاده میبرن. بسیار عالی. گوشه همین حیاط یه دونه تنور هست که توش غذا درست میکنن، غذاهای تاجیکی، من جمله سمبوسه گفتش که توی همین تنورا آماده میشه. آشخانه اینجا میباشه که در اینجا برای تیار نمودن بسیار نموده غذاهای میله استفاده برده میشد از زمانهای قدیم. در اینجا اساسا خانمان در اینجا کار میکرده. اینجا یه تیکه از لوله کشی اوریژینال شهر به این خونه رو میبینیم، مال صدها سال پیش. اینم باغ پشتی خونه است، در واقع از این خونه باغا بوده. این چاه خودشو داشته که از همون لوله که دیدیم میرسیده به خونه و اینجا هم به آلاچیق میگن شپنگ. شما خودتون رو معرفی کنین. من موجوده دادوبویوا هستم، خبرنگار تلویزیونی سیاحی و هنرهای مردمی از شهر خوجند. بله. خب شما توی شهر خوجند بزرگ شدین؟ همینجا؟ بله، همینجا بسیار عالی. شدم. اینجا بزرگ شدم. 23 سال است که در تلویزیون کار میکنم. 23 سال است در تلویزیون. بسیار عالی. ایشون با تیمشون اومدن که یه مصاحبه هم با ما بکنن
و حالا من دارم با ایشون مصاحبه میکنم. خواستم ببینم که نظر شما درباره زندگی در خوجند چیه؟ اینجا رو مثلا به دوشنبه و شهرهای دیگه ترجیح میدین؟ چه مزیتایی داره که شما اینجا موندین و به شهرهای دیگه نرفتین برای زندگی؟ خوجند این زادگاه من است، یکی از شهرهای قدیمترین جمهوری تاجیکستان. نزدیک 3,500 سال تاریخ دارد. تاریخ 3,500 ساله دارد و بسیار شهری زیبا است. من اینجا که اویله دارم، مادر دارم، فرزند دارم، جای کارم همینجا است. در همینجا هستم. بسیار عالی. به نظر شما شهر خوجند چه ویژگی هایی داره که منحصر به فرد در تاجیکستان؟ چه چیزاییشو خیلی زیاد دوست دارین شما؟ خوجند بسیار فرهنگی بوی دارد، تاریخی بوی دارد، هنرمندانی زیاد دارد، حوزه ادبی بسیار غنی دارد، شاعران و نویسنده های بزرگ دارد. من اکثریت شهرهای تاجیکستان همه خیلی. من خودی تاجیکستان بسیار دولتی بوی است، تاریخی بوی دارد، فرهنگ قدیمه دارد. خیلی ممنونم. سلامت باشید. رسیدیم به ورودی این قلعه. این قسمت قلعه جدیده که بازسازی شده. بله. اون دیوارای 3000 سالش اون طرفه. اینجا نماد خوجند این قلعه که به نماد میگن رمز خوجند. و اینجا طاووس‌های خیلی خوشگل، مجسمه طاووس گذاشتن و ببین چه فرش گلی اون سمته. VIP لاونج خوجند، ببینیم که این پارتی پس ما رو قبول میکنه یا نه. آره غذا مجانی بهمون میده با کارت اشتراکمون یا بریم وارد این قلعه شبه تاریخی بشه. سلامت باشید. سلام. اینجا رو چه قشنگه. اوه چه خوشگله. اون آثار زیبا و مثل اون منبت‌کاری‌ها و کنده‌کاری‌ها خیلی به نظرم با شکوه تر بودش و در کل من اونجا هم خیلی دوست داشتم، ولی فکر می‌کنم اینجا خیلی روش کار شده. اینجا رو بهش میگن تالارهای نمایش قلعه خوجند که منو خیلی یاد مدرسه های تاریخی سمرقند میندازه و چیزی که جالبه اینه که دقیقاً یکی از دوستای تاجیکمون توی دوشنبه هم گفتش که قلعه خوجند دقیقاً شبیه سمرقند و بخارا ساخته شده و میگفتش که به خاطر اینکه سمرقند و بخارا که شهرهای اکثراً تاجیک هستن و از ما گرفتن و جزء ازبکستان قرار گرفته، به جاش اومدن همچین چیزی اینجا توی خوجند ساختن که بتونن شبیه سمرقند و بخارا رو توی خود تاجیکستان هم داشته باشن. به خاطر همین این خیلی برام جالب بود، یعنی به همون سبکه ولی خیلی جدیدتره. بفرم. اوه چقدر قشنگه. خب دور تا دور این سالن یه سری از شخصیت‌های برجسته‌شون رو گذاشتن. مثلا این شخص اسمش هست شیدا خوجندی، مال قرن 17. این شخص ببینیم کیه، صدر خوجندی مال قرن 12. کلا همه خوجندی‌ها هستن اینجا.
و این کوزه‌ای که اینجا می‌بینین بین 6 تا 4 قرن قبل از میلاد مسیحه، یعنی حدوداً 2500 600 سال قدمت داره، اوریجیناله و توی خود قلعه خوجند توی اون قسمت تخریب شده بازمانده‌هاشو پیدا کردن. این اتاق در مورد کشفیات این شخصیت به اسم حاجی یوسف فیاضوف و میگن که این اولین کسی بوده که کره زمین رو اینجوری به این شکل در آورده اواخر قرن 19 هم. حالا این چیزیه که راهنمامون گفت، من خودم در موردش تحقیق نکردم هنوز، ولی میگفتش که اولین کسی که کره زمین رو این شکلی طرحش رو در آورده ایشون بوده، ولی این اوریجینال نیست، اصلش توی سمرقنده. این کپی برابر اصله. این اثر زیبایی که اینجا می‌بینین همچنین اثر روبرویش، هنرمندش همینجا ایستادن. خیلی خوشوقتم و خرسندم از آشناییتون. اسم شما چیه؟ غفور جان جورایف. بسیار عالی. میشه لطفاً در مورد این دو اثر برامون توضیح بدید؟ این اثر اثری که در اینجا آفریده شده از اثری تاریخی است. در اینجا این خصوص نام اثر، اسم اثر یعنی من اثر طلایی گفتم. در اینجا یکی از رهبران شاهان بزرگی تاجیک که سامانی است در مرکزی اثر جایگیر شده است و در گرد و اطراف این شخصی بزرگوار یعنی عالمان و شاعران و اعضای فرهنگ همون دوره ها که ممکن در یک وقتی سال زندگی نکردن، لکن فکر و ذکر و یعنی هدف آنها آن بود که برای پیشروی هم ملت و هم فرهنگ و هم علم کوشش و غیرت های بسیار کردند. از دوره اگر گویمگر همون کوروش و کبیر و دوره گریدگر از اونجا همون چی پیکره هایی که در همون تخت جمشید دارد ریشه های اینها از همونجا آغاز میگیرد. برای همین هم از همون دوره گوییم که تخت جمشید، دوره کوروش، خاخامنشین ها، بعد این عصرهای نو دهی که اسماعیل سامانی راهبر این یک دولت بزرگ سامانیان بود، این را انعکاس کرده شد و در گرد و اطراف این همون بزرگانی که از همون گوییم که سردفتری ادبیات فارسی تاجیک ابو عبدالله رودکی هست و اینجا هم نماینده های و سینا هست و ابو ریحانی بیرون هست و اینجا رومی هست و شاگردان و معمارانی که در همون دوره بودن اینها رو در اینجا انعکاس کرده شده است. هدف اساسی این انعکاس کردن اینها در آن است که هر یک شاه اگر عادل باشد و به عقل و با تمیز با معرفت باشد، البته در گرد و اطراف وی چنین بزرگا پیدا می شوند. برای همین هم همین دوره بود که در حقیقت پادشاه عادل و خیرتمند که بود در گرد اطراف این چنین عالمای بزرگ عالم شناس پیدا شدند. حالا اون که روبروشه تفاوتش با این طرف چیه؟ این اکنون امروز که ما بعد از سالهای طولانی 70-80 سال که ما در دوره شوروی زندگی می‌کردیم، البته دایه‌های ما از گویم ملتی روس بودن، نه ما لنین را می‌دانیم، دیگر بزرگان رو می‌دانیم که ما در دوره شوروی ما نه اونقدر مستقل بودیم. مهنت و زحمت های پیشوای معظم ما یعنی امام علی رحمان که به طفیل مهنت و زحمت آنها امروز یک دولت آرام و امنیتی خوب داشته، یعنی صلح برقرار شد که یک دوره بسیار بی‌سر و سامانی بودند. امروز من یک زمانی دوره آرام و آسایش است و در حقیقت در اینجا 6 قهرمانی که از طرف جناب عالی و از طرف مردم ضرور دانستن که آنها باید قهرمانی باید تاجیک باشد، برای که آنها هم فعالیت خودشون مهنت و زحمتایی که آنها کردن برای از بین نرفتن ملت تاجیک بسیار مهنت و زحمت کشیدند. این بزرگان که در اینجا من نصرت الله مخصوم میبینید، بابا جان غفورов هست، خودی جناب عالی، بعد اسدالدین عینی، میرزا روزاده، شیرین شاه شاتیمیروف و داهی گذشته ما اسماعیل سامانی وجود دارد. در قفای این شخصان همه اون چیزهایی که نیاگونی که امروز از طرف جناب عالی در همون یونسکو میگویند تصدیق شده است، میراث نیاگونی غیر مادی یعنی نوروز و این فلک و شش مقام و چکن و این چیزها در اینجا انعکاس شده و هنرمندی ملی که ما از این فخر میکنیم در پایانش این چیزها رو دیده میشود در اینجا و همه اون صنعت‌های معماری که در دوره استقلالیت پیدا شدن در تاجیکستان در قفای وی این رو انعکاس کرده شده. البته این کبوترایی که میبینید این رمز صلح است، امنیت است، این چیزها در اینجا انعکاس کرده شده است که یعنی این احیای نوین تاجیک فارس تاجیک. من فکر میکنم که تشکر. خوب بود توضیحاتتون، خیلی اثراتتون زیباست، خیلی ممنون برای توضیحات. تشکر.
خب توی این سالونی که هستیم 40 نفر هنرمند در طی 2.5 سال اینجا کار کردن تا این سالن زیبا رو بسازن. این گنبد مرکزیشه دیگه، الان اون بالا میرسیم به نوک گنبد مرکزی. صدا اینجا یه طوری درست شده که صدا بپیچه، درسته؟ همیشه گنبد خاصیتش اینه دیگه، صدا خوب میپیچه، آوازا رو خوب میشنون. لالا لا من خاکی رهم بلکه بس کمتر از اینم. در حسرت او قیمت و مقدار من این است. با آن که طبیب است شود شاد ز دردم. داند که دوای دل افگار من این است. این یکی تالار اسباب‌های موسیقی هستش. خودشون میگن اسباب موسیقی. بعد از این روز آشکارا دوست می‌دارم تو را، از تو چون پوشم نگارا دوست می‌دارم تو را. در وجود من زی هستی هر سری مویی که هست، دوست می‌دارد مرا تا دوست می‌دارم تو را. خواه در دل باش ساکن، خواه در جان شو مقیم، گر در این جایی ور آنجا. این دوتا طرح برجسته‌ای که روبروی هم تو این سالن هستن قسمت تاریخ معاصر تاجیکستان رو داره نشون میده و اتفاقایی که افتاده از استقلال شوروی تا دستاوردهای کنونی که اون روبروش میبینیم. الان اونجا قرارداد، یعنی زمان امضای استقلال تاجیکستان رو نشون میده که بعد از فروپاشی شوروی بوده و این قسمتش زمان جنگ داخلی تاجیکستانه که چند سال درگیر جنگ داخلی بودن، هرج و مرج شده بوده بعد از استقلالش، چون که گروه‌ها پارتی‌های مختلف می‌خواستن قدرت رو به دست بگیرن. یه گروه اسلامگراهای افراطی بودن، یه گروه سکولارا بودن که در نهایت سکولارا میبرن و اینجا امام علی رحمان میاد و رئیس دولت میشه. اون طرف هم که داره تشکیل نیروهای نظامی تاجیکستان رو نشون میده. تفاوتی که بین نقاشی این طرف و اون طرف دیده میشه رو میخوام اینجا به جزئیاتش نگاه کنید. چیزی که جالبه اینه که توی این طرح با اون که مستقیم نیومده جنگ رو نشون بده، یه جوری طرحش کرده که غم رو توی صورت مردم میتونی ببینی، یعنی دشواری‌های اون دوران جنگ داخلی رو اینجا به تصویر کشیده و حالا دقیقاً روبروش توی این طرح داره دستاوردهای تاجیکستان توی این سالا رو نشون میده. یعنی از سد راغون گرفته که دومین بزرگترین سد دنیاست که توی سفر قبلیمون به تاجیکستان رفتیم دیدیم، تا مثلا روابط خوبش با همه کشورهای مختلف دنیا که اینجا مثلا اومده نمادهای کشورهای مختلف دنیا رو به تصویر کشیده که نشون بده که تاجیکستان چقدر خوب تونسته توی دنیا جایگاه خوبی به دست بیاره و توی چهره مردم اینجا میتونیم خوشحالی رو ببینیم و رفاه اجتماعی رو بتونیم توی این نقاشی مشاهده کنیم، تفاوتش رو به نقاشی روبروش ببینیم. داریم میریم سوار تلکابین بشیم و از بالای رودخونه خوجند رد بشیم و همچنین پیکره یا مجسمه سامانی رو هم ببینیم. بفر بالا. ببین از یه لحاظم جالب شد که هوا امروز اینجوری بارونی و ایناست، چون اومدیم سوار این تلکابین شدیم یه جوری حس نمک آبرود و تلکابین نمک آبرود شمال داشت. گفتم صبح شبیه شماله، آب و هوا شبیه شماله. آره خیلی امروز با هوا شبیه شماله، ولی آره خیلی باحاله. این حس و حالو برداشت کنیم. شمال تاجیکستان هم هست. اتفاقا شاید فردا هم بریم طبیعت با این تو این آب و هوا باحال‌تر هم بشه. آره اونم تجربه جالب میشه.
چه بال، قلعه قدیمیش هم از اینجا داریم میبینیم. میبینی؟ آره این قلعه قدیمیشه که دیگه حسابی تخریب شده که بعد رفتن اون ور قلعه جدید ساختن. ببین داریم الان از رودخونه رد میشیم، دریای خوجندرلا. در انتهای مسیر تلکابینمون رسیدیم به هیکل سامانی. تو تمام شهرهاشون یه دونه از این مجسمه‌های عظیم سامانی هست. اینجا هم باز دوباره مثل دوشنبه ببینین چه تزیینات و موزاییک‌های خوشگلی دور و برشه. حتی اونجا تو دوشنبه موزاییک نبود، اینجا موزاییکه، واسه همین یه طرح خاصی هم برای خودش داره که متفاوتش میکنه. خیلی خوبه که انقدر به مجسمه سامانی و چاه برجسته‌شون اهمیت میدن و تمام شهرها یه مجسمه خیلی عظیم و بزرگ با مناظر خیلی قشنگ. حالا اینجا هم دوباره یه سری فواره‌های قشنگه که البته خاموشه، خیلی براش اهمیت قائل میشن. خیلی برام جذابه این قضیه. آره چون قبلا هم توضیح داده بودیم دیگه، اینا اسماعیل سامانی میاد این سرزمین رو از زیر سلطه عربا در میاره و دوباره فرهنگ و زبان فارسی رو احیا میکنه. به این دلیل معتقدن که اسماعیل سامانی یه جورایی بنیانگذار تاجیکستانه، چون که این رویه جدید زبان فارسی رو دوباره اومد راه انداخت و احیا کرد. و اصلا این تاجی که بالای سرش هست همون تاجیه که کلمه تاجیک ازش میاد، چون که میگن آدمایی که نسبت داده میشن به امپراتوری سامانی بهشون میگن تاجیک. معمولا زمان تابستون حسابی فواره ها روشنه و چراغونی میشه، ولی الان که ما اومدیم دیگه متاسفانه فواره ها همه خاموشه. مثلا پرچم تاجیکستان و کردستان اگه نگاه کنی عین همه، فقط یه ذره طرح وسطش فرق داره. ای اگر آن ترکی شیرازی با دست دارد دلی ما را، بخالی هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. یکی از جای دیدنی شهر خوجند قصر اربابه که امروز متاسفانه بسته بود، ولی خوشبختانه برای ما قرار شده بازش کنن و بریم داخل این قصر رو هم بهتون نشون بدیم. یه داست و چکش هم انگار از زمان شوروی روش مونده. بریم وارد قصر ارباب بشیم. برای خلق تاجیک انا همین قصر تاریخ بزرگ دارد، سهم خود را گذاشته است و خانم شریفه خان برای ما همش را می‌خواند. مهمانان گرامی خوش آمدید به قصر فرهنگی و تاریخی ارباب. چخاله که میدونید کلمه ارباب اگر میدونسته باشد معنایش یک بزرگزاده میباشد. یکی ما اون نفرانی رو ارباب مینامیم با مانند لقب که مردی یا اینکه زنی با چنین نامگویی‌ها موافقت کنند که با آبرو باشند، خاکسار باشند، یعنی که حلالخور و پرخور نباشند. چنین نمود انسان‌ها رو ما چنین ارباب مینامیم. و اساسگذار این قصر بزرگ نیست که غایه اون کس بنیاد چنین قصر بزرگ بود، چنین نفر بود.
که گفتم قصر ارباب با اساسگذاری بزرگش سعید خواجه اسمشان اورون خواجه‌ایف می باشد که مردی بزرگ بودند. وقتی که لباسهاشان را نشان میدهم خودتان به این موافقه میکنید که در حقیقت هم بزرگ بودند میگوید. این کس اساسگذار قصر و سال 1935 وقتی که از بالای یک کلخوز از بالای یک جمع کشاورزان راهبر تعیین شده بودند در شهر مسکو برای چند مصلحت ها به اونجا سفربر میشوند. سعید خواجه اورون خواجه‌ایف برای تاجیک‌ها فرد بسیار افتخارآفرینی بوده، چون توی شوروی سابق فرد بسیار تاثیرگذاری بوده. جناب ارباب به عنوان رئیس مزرعه اشتراکی مسکو با رهبری و رویکردهای نوین خودش باعث پیشرفت‌های چشمگیری تو اقتصاد شوروی و تاجیکستان شد، طوری که 2 بار به عنوان قهرمان کار سوسیالیستی یکی از معتبرترین جوایز شوروی شناخته شد. اورون خواجه‌ایف پروژه‌های توسعه‌ای مهمی رو پیش برد، از جمله ساخت همین مجتمع کاخ ارباب که یه مرکز فرهنگیه که الهام گرفته از پترهوف روسیه. وقتی که به آن قصر تشریف می‌آورند از زیبایی و شهامت آن قصر به وجد آمده میگویند حداقل خردتر هم باشد برای کلخوزچیان هم برای کشاورزان هم چنین قصر را بنیاد می‌کنند. تحت رهبری اون مزرعه اشتراکی موفق به ساخت تأسیسات اجتماعی و فرهنگی خیلی زیادی از جمله مدارس، سینماها، بیمارستانها و غیره بود که به طور قابل توجهی زندگی مردم رو بهبود داد. در روز 16 نوامبر روز اولین اجلاسی 16 شورای عالی جمهوری تاجیکستان در اینجا آغاز می‌یابد. اجلاسی آغاز یافت. 16 نوامبر همه وکیلان دعوت شده به اینجا آمدند که 197 وکیل بودند. در بین آنها رئیس جمهوری حاضرمان که محترم بشوی ملت امام علی رحمان میباشند در بین وکیلان موجود بودند. در سومین روز 19 نوامبر همچون رئیس شورای عالی جمهوری تاجیکستان انتخاب گردیدند. فعالیت خود را همچون یک سیاستمدار بردم، همچون سیاستمداری با عقل و با خیرت کارهای خود را شایسته انجام میدهند و الکی باوری خلق را به دست می آورند که در نتیجه سال 1994 در شهر دوشنبه در پایتخت همچون پرزیدنت کشور همچون رئیس جمهوری تاجیکستان انتخاب گردیده بودند. اولین قدم های سیاسی خود را آن کس در اینجا گذاشتند. اولین خشتی که برای صلح خلق تاجیک که در انتظار بودیم در اینجا گذاشته شده بود، حالا باشد خلق تاجیک قصر ارباب را نه تنها قصر فرهنگی بلکه مکانی جای تاریخ و جای مقدس برای خلق تاجیک حسابیده می شود. خانه‌شان چنین بود. از بالای 22 تا کلخوز بسیار هم کلانترین، از بالای بسیار هم کشاورزان راهبر شدند. خانه‌شان یگان کنجش تغییر نیافت، تعمیر هم نشد. در آن طرف می‌بینید چنین آلات‌های کار با زمین را که در همان دوره در تاجیکستان یگان تکنولوژی‌های معاصر به مانند تراکتور نداشتیم که تنها با چنین آلات‌ها کار می‌کردند و خلاص کشاورزان. در این طرف باشد الکی تنور را دیده میتونید که الکی به فکرم میدونید که در این تنور نان میپزیم. حجره های داخلی را تنها در ایام زمستان استفاده میبردند و خلاص. این طرف باشد برای پختن خوراک با آتش زنده میگوییم. در خلق تاجیک با یاری آشتانها خوراک میپختند. این تالار بخشیده شده است به دستاوردهای کلخوز که اولین درجه چقدر که میبینید پختکاری در ایران پنبه میگویید، بله؟ بله پنبه. اورون خواجه‌ایف بسیار به این ساحه اهمیت خاصه میدادند. بسیار به این ساحه دستاوردها را نایل گردیدنی بودند. سال 2006 از طرف درآمد دولت به سفر حج فرستانده می شود. خب تالار آخران، لیکن بسیار هم تالار شوق‌آور، برای اینکه این تالار حجره کاری سید خواجه اورون خواجه‌ایف بود که در اینجا همه تجهیزات هایی که در جریان کار و فعالیتشان هست حفظ کرده شده است. اینجا باشد لباساشون که میبینید در حقیقت هم مرد باز بالا بودند. قدشان 1 متر و 82 سانتی متر می باشد و وزنشان 176 کیلوگرم را دارا بود. اینجا باشد تسمهشان هست که مردان میدانند که همه تسمه ها 1 متر می باشد. بله؟ از آن این کس 1 متر و 50 سانتی متر. و اینجا باشد رومالشان هست که میانبند ملی تاجیکانه 2 متر و 60 سانتی متر می باشد. رسم قصر را دیده میتوانید که رسمی با رنگ اصلی داشتهش اینجاست. رنگ چنین گلابی سرخ چتاب بود
قصر ارباب. اینجا باشد میز کاری اورون خوجاєв. میز با کرسی هایش از دوره های فعالیت اورون خوجاєв با این همه تجهیزاتشون حفظ کرده شده است. لیکن این اون کرسی نیست که خود اورون خوجاєв در این نشسته کار میکردند. برای اینکه برای اورون خوجاєв یک کرسی الهیده‌ای 2 متری چوبین می ساختند. حتی در شهر مسکو در مجلس ها در جماعت ها برای این مرد بزرگ یک کرسی الهیده میگذاشتند. چخاله که میدونید ستالین بسیار هم مردی پرپیچیتاب بود. یک مردی بدزفت بود. کسی به سخنانش، کسی به فرمانهایش ناراضگی بیان نمیکرد. یعنی که کلمه نه را نمیگفت. لیکن وقتی که در یکی از فرمانهایش میگوید همه باید با لباس رسمی به شهر مسکو به مجلس به جمعیت باید حاضر شوند. وقتی که این فرمان استالین رو میشنوند میگویند که اگر من باید که لباس رسمی پوشیده بعد به مجلس حاضر شوم، متاسفم میگویند من نمیروم میگویند. بعد مینویسد که همه باید با لباس رسمی غیر سید خواجه اورون خوجاєв. یکمین بار در حیاتش چنین استثنا کرده بود برای این مردی بزرگ که در اینجا رسمشون رو میبینید با همراه خروشچوف نشستند در مجلسگاه شهر مسکو در جمعیت همه نشسته است با لباس رسمی غیر این مردی بزرگ. 14 سپتامبر سال 1967 وفات کرده بودند. با مراسم دفنشان 10,000 نفر آدمان جمع‌آوری شدند که میخواستند تنها پدرود گویند به این مردی بزرگ. برای دستاوردهاشون پیش وطن در آن طرف قصر به خاک سپریده شدند که آن طرف به هم مقبرهشون هست و هم نیم پیکرهشون گذاشته شده است. خیلی سپاسگزارم از شما. سلامت باشید. واقعا تور تشکر. خوبی بود، پرمحتوا. دستتون درد نکنه. تشکر. اومدیم قسمت سوغندی فروشی و اینا لباسای زیبای خوجندیه. اگه یادتون باشه توی ولاگ دوشنبه بهتون گفته بودیم که چقدر لباسهاشون با هم فرق میکنه، لباسای محلی و سنتیشون، و طرح لباسای خوجند به این شکله. حالا بریم داخلش رو ببینیم. اینها هم چکنهای خوجندی هستن. خودتون اینجا میدوزید؟ دامو میدوزید. من این قرب. حالا بیاید کارگاهشون رو ببینید. همینجا توسط این دستگاه ها این لباس ها دوخته میشه. ما چاپ میدوزیم سلام. اینجا من هم میدوزیم هم میبافیم. و اینجا نزدی ترزی بافتن. یکم دیره دیگه. ولی چنده اینا؟ 500. یعنی چند یعنی قرار به ما 450 میشه. 45. حالا اومدیم رستوران، موقع غروب هم رسیدیم که دیگه شد همزمان با افطار خودشون. جا نیست بشینیم. تازه این متین گفتش زودترم بریم که جا گیرمون بیاد، با اون که زودتر اومدیم نبود جا. حالا اومدیم یه رستوران دیگه که تونستیم جا پیدا کنیم برای نشستن. این یکی گفتین این غذاخوری تاریخی یک جای معروف ترین شهر خوجند به شمار می رود، چون که همچون ششلیک تختچه در بین مردم به حد در زبانشون چسبیده است. به حد بلازه است. می‌داریم، می‌چشیم و باور دارم که به شما پسند میاد. خیلی زیاد مردم به حد زیاد هستند در اینجا. بسیار عالی. لذتش عالی است. میگن خوجند به شیشلیکا و کبابش خیلی معروفه. این گوشته. اینا آب رنگ داره. همه از همین کبابا گرفتن. به همین سرعت سفارش دادیم، سریع غذامون رسید. بله خیلی خوبه. کبابا رو آوردن. سرمون
اپا اینجا بیر Orders to delivery in here. اینجا دو تا دیگه اینجا 4 تا دیگه میخوایم. فاصله دو تا دیگه برای اینجا. فاصله سفارش دادن با 15 ثانیه دقیق شاید 14 ثانیه. یعنی من بلند شدم برم دستشویی کباب اومد. آره. فکرش هم که سریع هم دیگه کباب مخصوصشه دیگه، چون آماده دارن همجوری میپزن، تو سفارش ندی هم اینا پختن. این مدل کبابی که اینجا سرو میکنن نیست. آره. یکم سالاد هم بیشتر میارم. آب و نوشابه جفتشو میگن آب، فقط این آب گازداره، اون آب بیگازه، آب اصلی. این غذا فوق العاده خوشمزه است. بهش میگن شیشلیک، ولی ربطی به شیشلیک ما زیاد نه. شیشلیک خورد شده است، این شیشلیک چرخ شده است اینجوری. گفتن داخلش گوشت گاوه و بیرونش دنبه گوسفندی. ولی خیلی خوشمزه است. آره. خیلی. عجب انتخاب خوبی بود. ولی آبی که گاز داشته باشه پس چی میگن؟ آبی که گاز داشته باشه واقعا. آبی که گاز داره بدون قند. آره؟ نه در اصل آبی که گاز داره ما تنها آبی گازدار میگیم. هم برای شما فهمو شدن آبی گازدار گفتم یعنی که بیگاز. این رو آبی گازداری شیرین میگیم. ما کوتاه کرده کولا میگیم. نه بس مال ما رو هنوز نیاورده اون که بهش گفتیم. نه این آب گازدار غیر شیرینه. این آب گازدار شیرینه. حالا اومدیم اینجا پنجشنبه بازار، در واقع بهش میگن پنجشنبه. اصلا دلیل این که اسم شهر دوشنبه هم دوشنبه هستش به خاطر اون دوشنبه بازاریه که قبلا بوده و دیگه اسم دوشنبه روش مونده. اینجا هم یعنی جا داشتش که بهش بگن پنجشنبه، چون هر کی میگفتش که بریم بازار نمیگفت پنجشنبه بازار، میگفتن بریم پنجشنبه. آره. یعنی جا داشت که اسم شهر خوجند بشه پنجشنبه که نشد. دیگه ما رسیدیم. آره. خودشون میگن محکم کردن. آره بعد تو روز دوباره بیام، چون به نظر من جذاب ترین تجربه خوجند میتونه همین پنجشنبه بازارش باشه. منم همین فکر می‌کنم. الان هم بارونه، هم افطار، بعد افطار دیگه این موقعی که نموندن. دهقان‌ها خودشون محصولات خودشون رو میبیارن، این چقدر ارزان میفروشن. ارگانیکه. بله، بعد دیگران به همین شب اومده اینها رو خریدن، روزانه قیمت میفروشن. جالبیتش این است. عینی حال همه این چیزی که در اینجا میبینید تازه و ارزان است. اگر صبح بیاید همه همین رو قیمت میخرید. چه جالب. قیمت میخرید؟ گرونتر میخرید. شبا ارزان‌تره. آره میگه شبا یعنی. آره. چه جالب. اگه چیزی میخوای بخری همین شب بخر. سلام. سلام علیکم. ایران؟ از ایرانیم بله. خوشبختم. پرسان. شکر. چای؟ به به. چای کبوت چای کنیم. ما این روز با زبان روسی استفاده میبریم، سماور میگم. تاجیکی چی میشه؟ سماور دیگه. سماور. بله سماور میشه. ما میگیم سماور. سماور این کلمه روسی است، یعنی خودش میجوشه. سماور، سموارید. خودش میجوشه. نه خودش میجوشه. ولی ما سماور رو از روسی گرفتیم. کلمه روسیه. مطمئنی روسی ها از ما نگرفتن؟ تاجیکی به سماور. خودجوش. آتی پلوی خوجندی اگر اهمیت بدید برونجش فرق میکنه. برونجش کمی دیگر است نسبت آن چیزی که در دوشنبه خورد. چه فرقی داره آش پلو اینجا؟ گرونج شما اسمش چیه؟ کنجا. گرونج کنجا میگن. به برنجش میگن کنجه؟ اسم گرونجش کنجا است. اسم برنجش؟ چه جالب. کمی خورد و دوره شکل است این گرونج اگر نظر کنید. برنجش خوردتره. نسبت به دوشنبه خوردتر و دوره شکل است. آره کوچولوتره. در همه جا با چنین گرونج آش میپزن. جالب.
تو ازبکستان هم هر شهری میرفتی آشش با هم فرق داشت. سمرقند، بخارا، تاشکند همه آشاشون با هم فرق داشت. روغنی که توش اینجا می‌بینی روغنی نیستش که اضافه کرده باشن، همش دنبه است. آره همین که چهار اصلا تاش روغن راست میگی. بازار تازه از اینجا شروع میشه. این سردر بازار، اونجا هم به زبان خط و رسم روسی نوشته پنجشنبه. نوشته بازار پنجشنبه. ماشاءالله که قراره ایشالله بخوریم. خب ایشالله بخوریم. این ماشاءالله چیزی که میبینید دست من یک خوراکی تاجیکیه، درسته؟ مال مخصوص خوجنده. خوجند مخصوص خوجنده، اسمش هم هست ایشالله. بالا ببینیم چجوریه. ایشالله چجوری درست میشه. خوشمزه است. چی داره توش؟ از چی اومده بسازه؟ مزه یه شیرینی ایرانی رو فقط شکر رو میده. باشی. شکر شکری خالی است. گز نه، یه شیرینیایی داشتیم شبیه بیسکویت رو. یه امتحان کن. بده امتحان بکنیم. میگن شکر خالصه که. میدونی کدوم شیرینی ها رو میگن؟ آره اسمش یادم نمیاد. بتونم امتحان کنم. گزه؟ مزه گز میده؟ یه شیرینی شبیه بیسکویته. نه شبیه بیسکویت لاش مثل گز. اون گزا که لاش که نون بود. نون آره. بود لاش. نون دیگه همون. آره. اونم یه جور گز نبود. یه شیرینی ایرانی داریم همین مزه است. اونم آره معمولا به همین دوران عید و اینا دارم میگیریم. آره. که سفید نون داره، دو تا لایه نون ویفریتور داره. ویفریتور دیگه. دقیقاً. بعد توش شاید چیزای دیگه هم داشته باشه، مثلا پسته و اینا. آره همونه. اگه اسمشو میدونین بذارین تو کامنت. خودشون میگن با نون بخوری خوشمزه تره. ما هم تو ایران اتفاقا اینو با نون درست میکنن، مثل کلوچه. هست. مثل بیسکویت میشه. ویفر نون و همین. منو میخوری؟ نه بخوری؟ اینجا هم دیگه همه دارن جمع میکنن میبندن. ما بعداً یه بار توی روز میایم که قشنگ انرژی اینجا رو کامل تجربه کنیم. اومدیم اینجا چی گرفتیم؟ لیمو به قول خودشون دهقانی. چند تا لیمو گرفتیم که با لیموهای خودمون فرق داره بخوریم. بعد از اون کباب چرب که یه ذره بره پایین. خدا کیوی گرفتیم که ویتامین سی بدنمون بره بالا. و سیب سبز. الان من عوضش کنیم. انداختی کذیب شد. آره این کذیب شد دیگه. اومدیم یه دونه بقالی خیلی خیلی معروف طبق گفته متین، معروف ترین بقالی کل خوجنده. حالا بقالی معروف رفته بودی؟ اینجا می‌خوام امضا بگیریم. آره. بقالی شد. همه چی داره دیگه، مثل حالت هایپر استارتوریه، هایپر مارکته. امروز اولین برنامه‌مون این بود که بیایم یه آسایشگاه رو ببینیم کنار آب، کنار دریا. حالا جالب بدین آسایشگاه رو اینجا به مفهوم آسایشگاه ما استفاده نمی‌کنن. منظورش یه استراحتگاهی هست که توش خدمات پزشکی، فیزیوتراپی، ریلکسی، ماساژی و خیلی خدمات دیگه هم داده میشه با قیمت‌های خیلی پایین دولتی. به خاطر همین هم دیدن طبیعتش جالب بود، هم دیدن این مجموعه و خدمات که اول بریم حیاتشو ببینیم بعد میریم داخلشو و خدماتشو بهتون نشون میدیم. خیلی جالبه که هم هزینهش از هتلایی که مثلا ما موندیم ارزون تره، همین که به غیر از اینکه اقامتگاه داره هم صبحونه غذا اینا میده، هم این که کلی برنامه‌ها و تکنیک‌های مختلف رو روی بدن افراد انجام میده که خیلی بدن سالم‌تری داشته باشن و ریلکسینگ باشه براشون، تجربه خیلی آرامش بخشی باشه براشون. آره تازه دور و بر شبی $20 هم هست، حالا بستگی به نوع اتاقش. حالا میریم با هم ببینیم، واقعا چیز جالبیه. میگن حتی توی تابستونه اینجا کنسرت برگزار میکنن تو این قسمت و که این قیمتش تازه داخل این پکیجی که بهمون گفتن شامل میشه. کلی فعالیت‌های آبی داره اینجا تابستون. من خیلی چیزا داره میایم. جت اسکی، لطفا کشتی‌ها در همینجا
جای آبازی همه چی شرایط میشه. آبازی یعنی شنا درسته؟ چی میشود؟ اینجا یه دونه برکه کوچولو دارن که برای پرورش ماهی، خود آدما میتونن بیان ماهی بگیرن و ببرن بدن براشون بپزن. اینجا همش تو تابستون فواره‌هاش باز میشه البته. اینجا هم چیه کلم علم پاشتن. آره احتمالاً تو میره تو سالاداشون. آره. اونم مجموعه شفا، اسم آسایشگاه هست شفا. یه سالانه 3500 نفر اینجا میان و از خدمات استفاده میکنن. حالا من اون قسمت طبابت خانه اینجا جایی که به بیمارها رسیدگی میشه. اینجا یکی از اسباب‌هایی که طریق شما میتونید که طبابت گیرید برای شوش، برای کسانی شوش، بیماری بوغمدرد، بیماری معده، غدود زیر معده، بعد کسانی زنانه، مردانه طبابت یگانه برای آسایشگاه اول موردگی یک سال پیش گرفتی، سال 24 موردگی خیلی زیاده از 100 کس طبابت گرفتن. ویش افکتش نست، ویش نتیجهش خوب. یعنی زیاده از 100 نفر نتیجه خوب گرفتن در خدمت. شما خودتون رو معرفی میکنی؟ من سردکتر آسایشگاه شفا عبداللهیف شریف جان. دکتر شریف جان. من نامزد علمی تیپ. بسیار عالی. خیلی خرسندم. تشکر. ابن سینا رو اینجا گذاشتن به عنوان بزرگترین پزشک تاریخ. مساج میگن توک خوبای برق از دست خوبای برق میشود. کدوم کسلی ها این نمودی کسلی ها دا توبه دارد. همین خیلی مساج با قوه برق. با قوه برق. چه جالب، برق رو بست کرده به دستش. و کسای زنانه اینا مردانه برای خوب نست کردن، برای اصحاب. خودش کنترل میکنه، اگه فشار زیاد بود کمش میکنه. طبابت چینیه. این اپارات ماگنیت تراپی میگن، چیزی که گفتن آنها با برای کسانی هوش و کپلرو میگن، پای درد پای میان کسانی اعصاب برای نیروی مغناطیسی چیز برای نرو برای کردن اعصاب‌های آرام میکنند، بعد دردهای میگیرد، دردهای عصبی همینا میگیرد. اینجا با شوک الکتریکی طبابت میکنن. این چیه؟ برای گلو درد. گلو درون هم بخور میده؟ در واقع بخور میده؟ بخار میده توی؟ دهن رو میذاریم اونجا. یه مدل پیچیده تر از دستگاه بخوره. این ما اینجا با اوگلیکیستی گاز میتیم، گازی کربن رو میتیم. چه جالبه. سلام. این اپارات خودش برنامه دارد، هر یک کسلی و هر یک کسل ما هم موافقی برنامه اینه میتیم. مثلا وایش گرمیش 29 گرادوس، وایش اوگلیکیستی گاز 19%، بعد وقتش 20 منوت. این برای کسل‌های بوم درد، برای برداشتن ایمونیته، برای کسل‌های شوش، برای کسل‌های فشار بلندی، برای کسل‌های حوزه کسل‌های قند بسیار شدگی، برای کسل‌های قند، بعد برای کسل‌های معده، روده. اساساً این کسل‌های شوش برام. این اپارات برای آسایشگاه هم ولایت سوخت یگانه ما داریم اینه. چه جالب. چه کار میکنه تو داخلش؟ حرارت، بعد وقتش 20 دقیقه، بعد این گازی کربن میتید. گازی کربن همین گازی کربن. همین گازی کربن افکت میتید. کسایی پشت به و ایمونیته و چی سیستم ایمنی. همین اینا میبرن. نوروز هممون مبارک. ای خداوند زمین و آسمان تا به نوروز دیگر ما را رسان.
حافظ خوش باشه. سپاسگزارم. نوروزتون مبارک. خب حالا میخوان راجع به قیمت استراحت توی این استراحتگاه برامون توضیح بدن. اینم دفتر همه مدیر مجموعه هست که برامون قهوه آوردن و داره با تزیینات شاهمات بازی. میشه خودتون اول معرفی کنید؟ من سفرزاده مهروجیدین، دیرکتوری осоишгоҳи шифо. ҳарчи хел ки шумо дидем, осоишгоҳи шифо дар соҳили баҳри тоҷик дар шаҳри гулистон ҷойгир аст. осоишгоҳи мо бо тамоми таҷҳизотҳои замонавӣ баҳри табобати мардуми тоҷику ва мардуми хориҷа омода шудааст. таҷҳизотҳо ҳамаи таҷҳизотҳоро дорем. чӣ хел ки шумо савол додем, қимати яксабаи осоишгоҳ чанд арзиш дорад? се намуди арзиш дар осоишгоҳи мо мавҷуд аст. 190 сомонӣ, 220 сомонӣ ва 250 сомонӣ. дар ҳамин нархҳо ҷои хоб фақат фарқият дорад. тамом табобатҳо ҳамон табобат, хурду хӯрок се вақт ҳамон табобат, ҳамаш дохил мешавад. мақсад дар 190 сомонӣ табобат медурояд ва се вақт хӯрок медурояд. осоишгоҳи мо аз ҷиҳати табобат дар вилояти суғд дар ҷои аввал меистад. тамоми намуди табобатҳои ҳозиразамонро дорад. дорои кадешҳои хуб замонавӣ мебошад. بسیار عالی. و هر کسی که بخواد میتونه بیاد اینجا استراحت کنه. شهروند خارجی هم با همین قیمت ها میتونه بیاد استفاده کنه. بله. خیلی عالی. دست شما در نکنه. تشکر. حالا بریم داخل اقامتگاه هاشونو ببینیم. حتی اتاقای مختلف داره. بعضی از اتاقاش یکم هزینه‌اش بیشتره چون بزرگتره. اینا اتاقای 250 سامانی یا 25 دلاریشه. خوبه، بزرگم هست. از هتل ما خیلی بزرگتره. آره هتل ما واقعا کوچیک بود، اتاقش خیلی کوچیک بود. هتل هتل سوقیان. فقط منظرش قشنگ بود، وگرنه اتاقش یکم کوچیک. در اینجا حجتخانه، دوشیوای همش هست. بسیار عالی. ببین قشنگ جا واسه سالن مطالعه و همه چی. کاش واقعا اگه اینجا بودیم من راحت‌تر میتونستم کار کنم. امشب بیام همینجا بمونیم. آره دیشب اینجا هستی. آره من دیشب باید ارزون دارم میشه کلی پول سیو میکنه. دقیقاً. دیشب تو هتل خودمون باید کار میکردم، باید مکافاتی کار کردم. یعنی دیدی؟ آره. تخته اینجاست، میز به زور نشستم پشت میز، وای فای به زور میگرفت اونجا. حتی نمیدونم شما وای فای دارین؟ وای فای ندارد. آها وای فای اینجا باید کاملا ذهن این دیگه وای فای در وای دورای اونجا هست. آها اون طرف هست. اینجا میای قراره که ریتریت بشه دیگه. اصلا اون میکنی اینترنت تلفنو رو خاموش میکنید. اعصابت آروم باشه، میگن اعصاب آروم باشه. اینجا باغ میوه است، درخت انار و نمیدونم انگور و میوه‌های مختلفه که آدما خودشون برن بچینن بیارن بشورن استفاده کنن. ماهیگیری تو میکنی، میوه‌ات هم میچینی، ماساژت هم میگیری. آره. 19 دلار. من اینجا میخوام اصلا موو کنم. آره باید اینجا بمونیم دیگه. آره. دیگه کلی هم تازه سنجاب داره توی باغشون. به این سنجابای اهلی میگن سنجاب دستی. چون که میاد تو دست بهش میگن سنجاب دستی. من هندلش نکن. بیا. و بهش اجازه بدی کارشو بکنه. سنجاب خوشگلی گرفتم. خوشگل. اوخه. نگی. خوشگله. الان اومدیم مسجد به سیرلیلیک نوشته مسجد به قول خودشون. اینجا جایی که میان مسلا رو پرتاب میکنن. البته به شوخی. نه اسم این منطقه مسجد. حواسمون باشه که اینجا مست نشیم. اینجا اومدیم یه بنزین بزنیم. بعد چیزی که خیلی برای من جالب بود اینه که دقیقاً عین پمپ بنزینای آمریکا بود، چون اینجا هم آبجو میفروشه تو پمپ بنزینش. من ندیده بودم توی تاجیکستان که همجوری توی مغازه کنار خیابونی یا بقالی بنزین بفروشه. معمولا توی لیکر استور و تو جاهای خاص میدیدیم الکل بفروشه، ولی اینجا قشنگ فاز پمپ بنزینای آمریکا.
بگیریم دیگه، سوالش رو تجربه کنیم، تو جاده همجوری بزنیم. میلر و بادلایت و کامل چیزشون سلکشن خیلی کامله. بعد 10.5%. جایی که ما هستیم هم نگاه کن کجایی، مثلا بیرون نگاه کن اصلا دوریم از آبادی. آره خیلی بالون. 10.5% سلام خسته نباشید. شما اسمتون چی بود؟ منوچه. آقا منوچه. ایشون امروز دارن ما رو میبرن این ور اون ور و گفتن که از قبل هم یوتیوب ما رو میشناختن، درسته؟ از ویدیوهای تاجیکستان سفر قبلی آشنا شدین یا قبلتر از اون؟ قبلتر، حتی قبلش هم میدیدی. در دست شما در نکنه. شما دید با ماسچو. خیلی ممنون. اینم خیلی بالا. شرکتی که ما بنزین می‌ریزیم گازپروم نام دارد، شرکتی روسیه است. شرکت مشهوری روسیه است. در روسیه بیشتر آدم‌ها میشناسن گازپروم و در تاجیکستان نیز آنها تصمیم گرفتن که مکان بنزین نقطه فروش سوزشواری ما میگیم. نقطه فروش سوزشواری، پمپ بنزین. پمپ بنزین بله. نقطه فروش سوزشواری شده. ولی شما معمولا اینو نمیگین، درسته؟ کلمه روسیشو میگین. بله زاپرافکا میگیم. زاپرافکا. زاپرافکا. به زبان روسی. اینو نگاه. ببین از هیکل بالا بزرگتره. کله منه. از خود مسکو اومده. آره این بله اینم شرکت روسی است. بالتیکا 7 اینها شماره دارن. شماره مستحکم‌تر یعنی قوی‌ترش. یا هست شماره 0 اون الکل ندارد. مثلا 1 2 3 7 9 یعنی چقدر 7%. این الان نمیدونم چند درصد، اما از روی شمارهش قوی بودنش رو معین میکنه. من تو خود روسیه فکر کنم 10-12 رو خورده بودم. اینم هست همون برنده؟ بله. این 9شه. این 9ش 8%. یعنی که این با قوی تر است. مستحکم تره. توی شهر مسچا هم مثل همه شهرهای نسبتاً بزرگ دیگه یه دونه مجسمه سامانی هست که الان اینجا میبینیم. اینجا نوشته باغی فرهنگی تاجیکستان. هوا بارونیه، من دارم زیر بارون عشق میکنم. والا هم که یه چتر گرفته. نه با این قضیه عشق میکنم، با بارون عشق نمیکنم. موی فرفری بارون سوسوله، دوستمون سوسوله، میخواد ماش خراب نشه. قشنگ انگار مثلا قیافه‌م اینجوری میشه انگار یه ماه دوش نگرفتم، ما مثل جارو میشه. خیلی بده. خب بذار ببینیم چه شکلی میشه. برام جالب شد. این نقشه کل تاجیکستانه؟ بله. چقدر جالب. ببین میگن تاجیکستان بالای 90%ش کوهستانه. 93% کوهستانه. 93% کوهستان است و انا همینجا شما همه کوهستان رو میبینید. ما الان در اینجا قرار داریم، در قسمت شمالی تاجیکستان. این الان شمال به جنوب، ما داشتیم شمال به جنوب نگاه می‌کردیم. بله از همه نقطه شمالی تاجیکستان ولی به شهر میبریم با نام زرنیسار. اونجا از همه نقطه بلندترین و شمالی تاجیکستان است. شما ببینید که دوشنبه در اینجا قرار داره. دوشنبه کجا؟ دوشنبه ما از آنجا با بین همین کوپا به اینجا اومده. دوشنبه اون پایینه. اون طرف هم کولابه، درسته؟ کولاب اون طرف تره. و از اون طرف اگه می اومدیم میتونستیم بریم سمت کوهستانای پامیر. بله اینجا خوجنده، اینم همون رودخونه‌ای که با تلکابین از روش رد شدیم. این باشد بحری تاجیک. این قله اسماعیل سامانی سومین بلندترین قله دنیاست. سومی یا 7495. کلاً هم این جزء پامیره دیگه، بخشی از پامیره. خود کوهستان پامیر هم به طور متوسط میگن رشته کوهاش مرتفع ترین رشته کوه دنیاست. یه ذره به معیارت بستگی داره، ممکنه هیمالیا
بلندتر باشه اگه مساحت کمتری از هیمالیا رو جزء اصلی شکوه حساب کنی، ولی به اینجا میگن بام دنیا به خاطر همین قضیه. میریم که وارد این مرکز فرهنگ بشیم. حیف شد، قرار بود اینجا برامون یه اجرای رقص انجام بدن، ولی چون نیم ساعت دیر رسیدیم دیگه رفتن خونه هاشون. ولی حداقل این تئاتر زیبا رو دیدیم، تزییناتشو. سلام. سلام علیکم. حال شما؟ سلام. سلام. حال شما؟ سلام سلام. خوش اومدید. تشکر. بسته از صورت. اینها شما را تو شبکه‌های اجتماعی ما شما رو تگ کردیم، دیدن و خواستن با شما عکس بگیرن. آخه چه خوب، دست شما درد نکنه، چقدر محبت. خوشحالیم که اومدید. اینجا اومدیم زرنثار، قشلاق زرنثار، ولی میگن افرادی که اینجا زندگی میکنن و همچنان بهشون میگن مستچاهی و رقص مستچاهی میخوان برامون اجرا کنن. طبیعت خوشگلی داره وقتی بارون میاد. سلام. بستین؟ بسندم. سلام. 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 بستین؟ خیلی ممنون، سپاسگزارم. اینجا نمایش لباس‌های ملی است. به به. این قسمت نمایش لباس‌های ملی تاجیک هست. امروز قراره برامون رقص زرافشانی رو توی این مکتبخانه انجام بدن. شما ببینید که در مکانی رقص مستچاهی قرار دارد، یعنی اینجا زرنثار میگن، در اینجا برای شما خودی همین مستچاهی ها رقص ملی زیبای خود رو برای شما پیشنهاد میکنن. یعنی که اون مکانی اساسیه که همین رقص پیدا شده است. شما این رقص رو شاید توی دوشنبه یا دیگر جا ببینید، اما این رقص در همین جا به دنیا آمده است و در همین جا همین دخترها و شما باز اصلی نشون میده، یعنی اصلیش رو ببینید. بله. کیفیتش دیگر. مهد رقص زرافشانی همینجاست. به ما هم لباسای محلی دادن بپوشیم. نیکا رو ببین. قراره حالا ما هم برقصیم باشیم با این لباسامون. والا هم سعی رفت یه لباس گرفت. لباس کلان گرفتم. نامش
قاهره چه اسم قشنگی. الان برنامه خود رو ادامه دهند پس اون عکس میگیریم. خوب باشه. خیلی باحال شد لباسه. چون؟ آره. ممنون. این رقص استین میگویند. هنگامی رقص استین شما چی نام میگید؟ استین میگه؟ بله رقص استین در همون زمانی پیش با چنین استین ها رقص میکردن و همین چیز تا اینجانی مونده است. چه جالب، بس رقص آستینه، برای همین آستین بلند. بریم طبقه بالا که کلاسای این مدرسه رو هم ببینیم. اسم شما چی بود؟ اسم شما؟ تحفه. ایشون 70 ساله هستن، 50 ساله که تو این مدرسه تدریس میکنه. اینجا کلاس کامپیوتره.
در یک دهه دوردست، در یک دهه در شمال تاجیکستان قرار دارد تا حتی در همین جا نیز به جوانان کوشش میکنند که درسی کامپیوتری بگذرانند و تکنولوژی زمانوی را با آنها بیاموزند. خیلی خوبه. احسن. یا حتی تو روستاها هم این تکنولوژی کامپیوتر همه جا هستش که قشنگ همه با تکنولوژی روز درساشون رو یاد میگیرن. از کوه آن طرف کوه علاقه سرحد ازبکستان است. یعنی که این روستا در یک قسم شمال از همه قسم دورترین تاجیکستان قرار دارد. آنجایی که ما عینی ها هستیم. شما خود شما درس میدین؟ معلم کامپیوترش خود شما هستین؟ شما معلم. چقدر جالب. چه منظره‌ای هم داره کلاساش. آدم یاد مدرسه چیز میفته، بچهای کوه آلپ که منظره داره به کوه آلپ. ببینم خیلی منظرش دست کمی نداره از اون. تازه اول بهارشه. وسط بهار و تابستون خیلی زیباتر میشه. ببین حتی تخته هم اسمارته، الکترونیکی. اونجا هم یه دونه پروژکتور دارن روی سقف. و این تازه فقط یکی از دهات‌های این کشور هستش. میگن این تجهیزات همه از پایتخت این کشور دوشنبه براشون میرسه. بسیار عالی. ایشون هم 22 سال اینجا آموزگارن. درسته؟ اسم شما چی بود؟ لاله. بسیار خرسندم. خیلی سپاسگزارم بابت این برنامه‌ای که برای ما ترتیب دادین. واقعا خوش گذشت و خیلی یاد گرفتیم و باعث افتخارمون بود که اینجا باشیم. خوش اومدید. باز بیایید به گوشه یک خورده کردیم. تشکر. یکی از جالب‌ترین شاهدونش که دیدیم کل سفر. آره واقعا. یکی از خالص‌ترین و زیباترین تجربه‌هایی بود که داشتیم. دست شما در نکنه. کتابش تاریخ تاجیکان. تاجیکان. مرسی، ممنون. به کتاب تاریخ تاجیک. به تاجیکی هم هست. به تاجیکی هست. به چقدر جالب، چقدر زیبا. دست شما در نکنه. این را از نو جناب برقرار کردن و هر یک عائله یک توگی به پول تحفه کردن. به یگان سوم تحفه کردن جناب که هر یک فرزند تاجیک تاریخ تاجیک خود را بیاموزد. هر یک عائله. چه جالب. پس از قدیم، از زمان کوروش تا الان همش توشه؟ از پیدایش. از پیدایش، از خیلی وقت قبل، از 6000 سال قبل. بسیار چقدر جالب. ممنون. چه هدیه با ارزشی. بسیار زیبا. اگر آن ترک شیرازی به دست آرد دل ما را، به خالی هندویش بخشم سمرقند و بخارا را. بده ساقی می باقی که در جنت نخواهی یافت، کنار آب رکناباد گلگشت مسلا. احسن. بسیار زیبا بود. من حسین شیرازی که دیگه کیف کرد با این شعر زیبا. میخوای چه درسی بخونی؟ کاسمیتولوگ. به به. شما؟ ترجمان. شما چی؟ هنوز فکر نکردی. حتی شما گفتین که چین می‌خواستین برید، درسته؟ ترجمان چین در اونجا فعالیت. اونجا برید اونجا فعالیت ترجمه رو انجام بدید. چه هدفای قشنگی دارن، چه هدفای بلند مدتی دارن. بله. والا میگه هدفاتون بالاه. هدفاتون بالاه. اسم من همون معنی داره تقریبا که نه دقیقاً. دخترم کم گوشتم این گونی صدبرگه میگیری 70 سالش هم من باید پیر شد. ممنون. سپاس. رحمت کلام. واقعا تجربه خوبی بود اومدن توی این روستا و دیدن این مدرسه، بچه‌های مدرسه، رقصیدن باهاشون، صحبت کردن باهاشون. خیلی خیلی کیف داد. واقعا خیلی خوشحالم که ما رو آوردن اینجا. این تجربه ناب خالص رو تونستیم به دست بیاریم. دست آقا متین و آقا منوچهر درد نکنه. اومدیم وایستادیم اینجا برای یه چشمانداز فوق‌العاده زیبا از کوهستان و روستا با هم. خیلی خیلی زیباست، اصلا به وصف نمیاد. ببینید متی چه لباس قشنگی پوشیده. میگه که
اینو زمانی که عروسی کرده با تابانجان همسرش، مادر عروس اینجا رسم داره توی عروسی به دامادش لباس تحفه میکنه. بله این جامعه دامادی میگن، این رو جامعه دامادی من است. هر یک توجیکی که زن گرفته است اویلا برپا کرده است چون این جامعه داره، یعنی که جامعه دامادی داره. خیلی رسم زیباییه. اینجا کجاه؟ اینجا زرنیسار. در اونجا شما خونده استفاده زرنیسار. وقتی که زرنیسار تو گوگل سرچ میکنید انا همین عکس رو میبره، یعنی که نشانی اساسی همین زرنیسار همین است. از همین لحاظ به اینجا برآوردیم تا اینکه عکس بگیره، تا اینکه مردم بدونن که شما به زرنیسار برآمده. به به. چقدر زیباست این منظره. خیلی خیلی. حالا اومدیم شهر استقلال، شهریه که روسا عاشقشن و میگن اسیرای آلمانی ساختنش. حالا بیشتر راجبش صحبت این شهری که الان داریم توش راه میریم، شهر استقلال، خیلی خاصه توی تاجیکستان. تنها شهر تاجیکستانه که این خونه های سنگی این شکلی با معماری اروپایی داره. حتی توی خود روسیه هم آقا متین میگفتش که خونه های این مدلی ندیده، حالا شاید یه سری جاش باشه، ولی اینجا رو روسا اسیرای آلمانی آورده بودن، اینا رو ساختن و حتی خود معمارش هم ظاهراً از همون آلمانی اروپایی بوده و این شهر رو روسا خیلی دوست دارن به خاطر اینکه شهریه که میگن اولین جایی بوده که اتحادیه شوروی اورانیوم پیدا کرده و با غنیسازی اورانیومی که از اینجا پیدا کردن تونستن بمب اتم درست کنن و از آمریکا عقب نمونن و به خاطر همینه که روسا علاقه خاصی به این شهر دارن. اسم سابقش چی بود آقا متین؟ اسم قبلش تبشر نام داشت، الان استقلال نام گذاشتن. تبشر کلمه روسیه؟ نه. کلمه سغدیه کلمه تبشر. پس چرا اسمش عوض کردن؟ چرا کردنش استقلال؟ اینجا یک فابریک شدن با اشتراک پرزیدنت، بعد همون وقتی فابریک شدن اسمش استقلال مونده. فابریک شدن یعنی چی؟ فابریک استحصال معدن، شرکت استحصال معدن. چه ربطی به استقلال داره؟ نام تاجیکی، نام تاجیکانه فارسیش مونده. ما دوست داریم کلمه استقلال رو دوست داریم. اوکی. هر جایی که یک چیزی جدید بسازیم میخوایم نامش رو استقلال بذاریم. سلام علیکم. منو دوست داری؟ دختر خوشگلی. نام شما چیه؟ زرفشان. زرفشان چه قشنگ. زرفشانه. بسیار زیبا. نوروزتون مبارک. شکر. چقدر کیف کردم تو این سفر، هم کلی دنبال کننده از ایران هم کلی دنبال کننده از تاجیکستان و خیلی انرژی میگیرن وقتی که بهمون میان عکس میگیرن، بهمون میگن سفرتون خوبه. خلاصه خیلی خیلی حس خوبی داره. کلی دوست خوب از طریق این سوشال مدیا تونستید پیدا کنید. جا قضیهش چیه؟ ماهی معروف این ناحیه است. این رستورانی که اومدیم برای غذا قراره گل ماهی برامون سرو کنن که ماهی مخصوص همین رودخونه خوجنده و هر و تازه آماده رو سفره. بریم بخوریم ببینیم چه طعمیه. بفرمایید پس از شما. بفرمایید. اوه چه ستاپ زیبایی. خیلی خوبه. غذای اولمون رو آوردن بلرچین، حالا تازه مونده تا وعده اصلی. اینا همه پیش غذاه، هنوز کلی پیش غذا، بادمجون خوشمزه و نمیدونم گوشتای
قطعه قطعه و میوه‌جات خوشمزه خوردیم، حالا تازه بلدرچین آوردن. تازه حلوا اردم داشت. من یکی از اینا هم کش رفتم. خوشمزه. اوه عجب ماهیه. عجب ماهیه. همین جوری هم داره میاد. ما این هم خوردیم تازه ماهیمون رسید. دسر رو لطف کردن سفارش دادم. دسرشون شبیه سوشیه. من از دور فکر کردم سوشیه. خب اسم اینا چیه؟ سلاتکی رول. رول شیرین. ببینید چه آکواریوم قشنگی داره. بعد این ماهیه رو ببین انگار شکن میشه. خوابیده البته. بعد یه سالن عروسیشو ببین چقدر خوشگله. از اینجا شام هم میدن همینجوری ولی سالن عروسیه. درش بسته است. ببین چقدر بزرگه. اوه اینجا رو. اینم تالار عروسی همین رستورانیه که توش بودیم. به تالار عروسی میگن تویخانه. چقدر با شکوهه. اینجا دقیقاً کنار رودخونه است. اسمش هم فارله ها، اینجوری گوله این ظاهر این کلمه رو نخورین. فارله دقیقاً کنار همین تالاره. عروسی‌ها میتونن برن اینجا عکس بگیرن. بسیار زیباست. دو تا از بزرگواران ولایت زحمت کشیدن اومدن اینجا که با هم ملاقات کنیم، باعث افتخارمونه و حالا خودشون رو معرفی میکنن. خیلی لطف کردین. تشکر زیاد. انور یعقوبی، معاون استاندار ولایت سوخت تاجیکستان. خیلی ممنون. تشکر. عبدالمجید رحیموف، مدیری گردشگری سیاحی ولایت سوخت. خیلی ممنون. گردشگری. بله. خب میشه یه توضیح بدین راجع به همین رسم سمانک پزونتون؟ شهر خوجند 22 محله است. محله های قدیم، محله هایی که از نو بنیاد شدند. لیکن همین عنعنه والای ملی نیاگان ما سملک پزی هر موقع عرفه نوروز، روزهای نوروز در همه محله ها با نوبت سملک پزی و عنعنه سملک پزی میگذارند و ما شما را تکلیف میکنیم به یکی از چنین محله ها که شما از تاریخ و تمدن احیا شوی عنعنه های والای ملی تاجیکستان با شرافت سیاست پیشگرفته پیشوای تاجیکان پرزیدنت تاجیکستان جناب عالی محترم امام علی رحمان که احیا شده ایستادند و با اقدام نیک و تشبث پیشوای تاجیکان در جهان نوروز عجم در بسیار دولت‌ها جشن گرفته می‌شود، همچون سال نو، همچون آغاز فصل بهار، همچون روز نو تجلیل می‌گردد. از امشب هم گفتین که یه جایی قراره بریم که سمانک پزون هست؟ هست تشبونه هست، آزی می‌بریم. خیلی هم عالی. پس بریم ببینیم اگه موافق باشین همه. حالا من باید متاسفانه برم بالا تو هتل بشینم کار کنم تا ساعت 4-5 صبح. بچه‌ها برن ببینن سمانک پزان رو جور میکنن. برنامه هست امشب یا نه؟ امیدوارم باشه که برای شما فیلمای خوبی بگیرن. نگاه کنین همینجوری توی خیابونا داریم میریم و مردم در حال آش پلو درست کردن برای افطار هستن. خسته نباشید. قبول باشه. خب امشب اومدیم یه سمانک پزون در خوجند. سلام خوبی؟ چطوری؟ سلام نوروز مبارک. مرسی خوبی؟ نوروز مبارک. به سمنو پزون رو ببین چه خبره. سلام خوبی؟
عجب سمنویه. خسته نباشید. خسته نباشید. عجب کیفی میده ها. خیلی باحال. همه همسایه‌ها دور هم جمعن و میزنن و میرفتن و آماده میشن برای افطار با سمنوی تازه. چه سمنویی بشه این سمنو. به به. چقدر قشنگ جشن میگیرن اینجا، چقدر خوشحال، چقدر خرسند، چقدر زیبا. اینجا هم گاز نیست، یعنی گاز دارن ولی این قشنگی این جشن اینه که با هیزم بپزن اینو. میبرن خونهشون که بهمون چایی بدن و ازمون پذیرایی کنن. اینقدر مهمان نوازی. خیلی. شو رئیس محله خودتون رو معرفی کنید. رئیس محله رزاق مرادخان مرتضایی هستم. مرتضی ممنون که اینجا اومدید. خیلی افتخار دادیم به ما. بریم. حالا ما رو دعوت کردن داخل خونهشون و سفره سحریه که به زودی سمنو هم آماده میشه و میاد توی همین سفره قرار میگیره. ببینید چقدر تاجیک‌های از این مهمان نواز هستن و چه سفره‌ای هم برامون تدارک دیدن. خیلی عالیه. حلوه‌ارده‌هاشون قشنگ محلی خیلی خوشمزه است. اینم ایشالله که دیشب توی پنجشنبه خوردیم که نمیدونستیم اسمش چیه به فارسی. امروز ما با همراه شما شاهد یک چند مهمان نوازی تاجیکانه شدیم. در زرنیسار چطوره که دیدید مکتب بچگان چه خیلی خوش ما رو پیشواز گرفتن با رقص ملی تاجیکانه. پسان مردم مسچاه ما رو تو رستوران مهمانداری نمودن. امیدوارم به شما پسند آمد و حاضر باشد. در خونهشان مردم خوچان ما رو پیشواز گرفتن. سومنک یک جا پختیم. غیر از این رقص و بازی کردیم و حاضر باشد به سری دسترخوان دعوت کردن تا اینکه یک پیاله چای بنوشیم. یعنی ما وقتی که به چای دعوت میکنیم، یعنی بیایید ما به شما یک پیاله چای میدیم. وقتی که در اومده در سری دسترخوان نه تنها چای را میبینید، همه همین شیرینی‌های زیبایی هست، همه همین رو میبینید و شما رو به یک پیاله چای دعوت میکنند و مدتی دور و دراز ساعت‌ها شما در آنجا در میمونید. یعنی که میشینید چای میخورید صحبت میکنید. یعنی این همش مهمان نوازی تاجیکانه است. وقتی که به یک پیاله چای دعوت میکنند در آنجا خوراک غذای پیشین، یعنی غذای اول، غذای دوم، دسر همش داخل میشود با همون یک پیاله چای. مهمان نوازی به حد بزرگ داره. از همین لحاظ دعوت میکنیم تمام مردم فارس زبانی روی زمین رو تا اینکه به تاجیکستان بیاین. ما آنها رو دوست داریم و منتظرشون هستیم. خیلی ممنون. رحمت کلام. خیلی لذت بخشه. تشکر. محله که ما قرار داره اسمش به نام رزاق گذاشته است. ولی محله رزاق میگویند قدیمترین شهری کوجان به شما میاد. محله در نزد رودخانه قرار دارد چون پیشتر مردم کوشش میکردند که در نزد آب خانه ها رو بسازند، یعنی در نزد رود خانه بسازند. از همین سبب این محله رو در نزد رودخانه همون از قدیم الایام ساختند و تا حال باقی مانده است.
به به، ببینیم برامون خوراک گوشت آوردن، لطف کردن. چه گوشتی، به به. و در کنارش سالاد تخم مرغ. خیلی. حالا ما امشب 2 تا شام قراره مثل که بخوریم. من هر چقدر بتونم حلورده میکنم. زندگیم به حلورده خوشمزه و محلی همینجا پختنش. حلواش خیلی خوشمزه. خیلی خوبه، خیلی خوبه. این حلوا یه چیز دیگه. اصلا یه چیز اصلا این اینو بعد امتحان کنی. این یه طعم دیگه داره، اینم خیلی خوشمزه. جدی میگی؟ از ببینیم چی مزه اینم. آره. یه طعم مزه دیگه ای داره. خب ببریم. همه رو. آخه لطف کردن رفتن کیسه برامون بیارن که ما این حلوا رو ببریم. اومده بودیم برای سمنو ولی حلوا داریم میبریم. چقدر مهربونن که این همه غذاهای مختلف محلیشون رو با ما شیر کردن. خانومی که اینجا بود به من پسند آمد، حالا که در پیش ما همینقدر چیز گذاشته شده است، شما از کدام استعمال نکردید، اون کس کمی خجالت کشیدن که در نزد شما هیچ چیز نیست و باز یگان چیز دیگر آورده در نزدتان گذارن. نه بابا. و باز یک چند چیز دیگر آورده از آنجا گذاشتن، شما این چیز رو نشنیدید. خیلی لطف دارن. واقعا مهمون نوازیشون از هر جای دنیا که من بودم چندین مرتبه بهتره. خیلی اینجا. بسیار این هم نیستش که بخوان مثلا سعی بکنن که چیزی نشون بدن، واقعا تو خونشون هستش. بله. ما واقعا خیلی افتخار میکنیم که میتونیم اینجا باشیم با شما دوران این روزهای قشنگو. خب دیگه داریم با این عزیزان مهمان نوازمون خداحافظی میکنیم و برمیگردیم هتل. فردا قراره بریم ازبکستان. خیلی ممنون از مهمان نوازیتون. سپاس فراوان. خیلی لذت بردیم از شام و سمانک پذیری. روی سفید ساق عمدیتان سلامت منزلتان رسیدیتان. تشکر. رحمت کلام. نوروزتون هم مبارک. سال آینده با نوروز بیتان همینجا. خیلی خوشحال میشم. روز بگیریم. بریم که برگردیم هتل. خب این سمانک هم که صبح آماده میشه و دیگه لطف میکنن رئیس محله میارن برامون که ما بچشیم. اوه به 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 به. الان قراره بشینیم دعا بکنیم. همه سال دیگه تینجی امانت که خصوصا که ما کنت بر ماه شهری رمضان و که برسان قطاری که همه ماهای رسان همه درگاه ما تای خانه مراد خانه شود الهی همیش تکا کم نکن آمین رب العالمین و یا خیر المرسلین الهی آمین. تشکر. رحمت کلان. خیلی خرسند شدیم. او صاحب شما بودید. خیلی تشکر ازتون. خیلی خرسند شدیم. لطف کردید. از دوشنبه سه شنبه اومدیم خوجند که چهارشنبه بریم پنجشنبه بازار و الان بالاخره اومدیم پنجشنبه بازار. دوشنبه توی روز، دفعه قبلی تو شب اومدیم خیلی شلوغ نبود. حالا اومدیم که روح و انرژی شهر خوجند رو ببینیم اینجا و بالاخره قبل از رفتن از این شهر مهمترین قسمتش از نظر من رو از دست نمیدیم. بریم ببینیمش. بلاگرها اینجا باشن. کلن مردم دارن ترکتون میکنن تو چیزیه. احتمالا یه ترکینگ اپ هستش که آره ترکینگ پرشن اکسپلوررز. داریم میریم اول از همه مسجد. اینجا 2 تا بخش داره. این قسمت بخش خوراکی هست. اون قسمت اونور خیابون بخش لباس و پوشاکه. قرار شدش اول بیایم این مسجد رو ببینیم و کلی هم پرنده داره. به پرنده ها غذا بدیم، بعد بیایم یکم توی این قسمت خوراکی های بازار قسمت خوراکی بچرخیم، بعد بریم قسمت پوشاک. برو بریم. داریم از چی گرفتیم؟ برای پرنده. این مسجد تاریخی بزرگ دارد که از قدیم الایام اینجا پرنده ها همیشه بودند و یگانه مسجد است، یگانه مکان است در تاجیکستان که پرنده ها از آدما نمیترسند توی این مسجد. یعنی که با آدما دوست هستند. چه خوب. نوروزتان مبارک. بریم که
واو اینجا رو ببین. اوه چقدر خفن. نمیدونم یو همه با هم تصمیم گرفتن بپرن. خیلی جالب بود. دادم. داریم میریم الان وارد این مسجد بشیم. ببینید چقدر این مسجد شیک و مدرنه. بالاش یه گنبد خیلی خوشگله با 4 تا گنبد کوچولو با طرح‌های شبیه کره زمین. دیوارش شیشه‌ایه. یعنی تا حالا مسجد این مدلی ندیده بودم. انگار داری وارد مثلا مالی چیزی میشی وقتی از این ور وارد میشی. مسجدی که الان توش بودیم مسجد شیخ مصلح الدینه که تو قرن 12 حاکم شهر خوجند بوده و خیلی هم محبوب بوده. به خاطر همین اول یه جا دیگه خاک شده بوده، بعد میارنش اینجا خاکش میکنن تو قرن 13. سال 1997 ساخته شده و پارسال حسابی مرمت شده، واسه همین انقدر نوعه. ولی آرامگاه اصلیش این طرف تو قرن 13 ساخته شده بوده. البته که بازسازی هم شده ولی این یکی خیلی قدیمی تره. اصل آرامگاه اینجاست. اینم ظاهراً یه مدرسه است که دقیقاً جلوی این آرامگاه ساختنش. و اینم آرامگاه شیخ مصلح الدین حاکم محبوب شهر خوجند. واقعاً راست میگفتن این شهر خوجند آدمو یاد سمرقند و بخارا میندازه. هم شباهت‌های زیادی با سمرقند داره هم با بخارا. همون مسجدها و مدرسه‌های قدیمی بخارا رو داره، هم اون مسجدهای که شبیه ریگستان سمرقند رو داره که دیروز توی اون قلعه جدید خوجند دیدیم. خیلی واقعا ترکیبی از سمرقند و بخارا رو اینجا گنجوندن. براشون خیلی جذابه. خیلی خوش. همه غذاهاشون نون میخورن. پس این نونایی که همیشه سر همه سفره میارن برامون از توی این تنورای مدلی درست میشه. شما باری اول از میبینید؟ بله. حالا ما تنورامون داخلی نیست، توی دیواره. خیلی قشنگ. دیواری ما نیز داره. نه من این مدلی ندیدم. بریم وارد سالن اصلی بشیم.
بخوایم برزیلیان بادلیفت اوه. اصلا میگیری میذارید همینجا همینو میخری. آره مستقیم میکاری. آه چه جذاب. سلام علیکم. بله بله. کدوم شهر؟ شهر تهران؟ از شیراز. اسم شما چیه؟ اسم حلیم جون از خوجندم. از خوجند. خیلی نظرت راجع به ایرانی‌ها چیه؟ ببینید آدمای خوب هم ملتیم، هم زبان هستیم، هم مشمسبین هستیم. بله. لیکن یک دولت هست، یک ملت، یک اسلوب اولاد داریم. هم ایران زمان، ایران زمین. ایرانی‌ها آدمای خوب هم. بله. یک دین داریم، دین مسلمان. همون دین. بله. رحمت. هممون میمونیم. بعد از موندن سیاحتمون میمونن. در بله. دنیا باید چرخ‌زنی کنیم. دنیای ببینیم. چقدر که دنیای ببینیم، خدمت پدر و مادر کنیم، وقتا پیش میرم. خدمت پدر و مادر بهترین. چه بگذار، چه بگذار. رحمت. پدر و مادر پیش میستن. زبان وسطه. چه بگذار. چه بگذار. آره. سلام. السلام. اسم شما چیه؟ معرفت. چه پسر خوبی. خب نظر شما راجع به ایرانی‌ها چیه؟ ایرانی‌ها آدمای خوبن، آدمای سوزن، هماشون همشهری ما. آدمای ناز همش خوبه. سوزن. بیای تو هر وقت مهمان شده ما هم میریم از شما شهر شما. آدمای خوبی شما همون. ممنون. سپاس. امیدوارم به ایران سفر کنید به زودی. به شیراز، اصفهان، تهران، تبریز، مشهد، کاشان، همه یزد، همه رو بریم ببینیم. کردستان. از شمال تا جنوب، شرق و غرب. بله. کیش هم تازه پرواز گذاشته به اینجا. بیای تشکر. سلام. سلام. بله از ایرانه. اکسکورسیه ده؟ بله سفر سیاحت. نظرتون راجع به ایرانی‌ها چیه؟ ایرانی‌ها چی؟ زهرمه. بیایید مهمونی. رحمت. به خانه ما بمونید. تشکر. لطف دارید. سپاسگزارم. مایلش. خروسقندی است. خود خروسقندی که میگفتن اینا خروسقندیه دیگه. خروسقندی خودشون هم درست میکنن اینا رو. نه یه سامانیه. گفتی این چی میگن خروسقندی؟ ایران بچگی مامان بابامون خروسقندی داشتن دیگه. ممنون. تشکر. سلامت باشید. قربان شما. خرسند شدیم. باز بیایید. چشم حتما. خوجند فوق العاده زیبا و با انرژیه. همه بازارهای تاجیکستان از این ترشی‌ها و سالاد شیرازی‌های فوق العاده خوشمزه پیدا میشه. وای من هر بار میبینم دهنم آب میفته. من خیلی عاشق مردم ایران هستم. خیلی دوستتون دارم و خیلی هم شما رو من سلام درود. میگن الان داشتم فیلم شما رو میدیدم. من یک کمی پیشتر فیلم های شما رو میدیدم که خیلی قشنگ بود، درباره تاجیکستان حرف میزدین. من
خیلی احساس بلند گرفتم که شما اینجا میبینم توی خوجند باستانی، توی این یک الان نمیدونم چی بگم. خیلی خوش اومدین. خیلی محبته. اسم چیه؟ اسمم یوسف. یوسف. خیلی خوشبختم. یوسف جان نظرت راجع به ایرانیان چیه؟ خب ایرانیان مردمی که زبان فارسی یعنی فارسی ادبی تو اونها زنده نگه داشته. خوب زبان تاجیک هم یکی از جزئی زبان‌های فارسی است، ولی زبان ادبی فارسی توی ایرانه. من خیلی عاشق هستم. خیلی آقایین، شما هم خیلی مردین که اومدین توی تاجیکستان خوجند و خوب قدمتون بالای دیده. خیلی لطف دارین. واقعا مردم خوجند، کل مردم تاجیکستان همه مهمان نواز، مهربون، خیلی ازمون استقبال شد. واقعا ما شما رو دوست داریم. خیلی سپاسگزاریم از لطف شما. من واقعا خیلی زیاد خوشحالم. الان توی خودم نیستم، دارم کار میکنم. شما رو که دیدم بسیار واقعا خوشبخت شدم که با شما هستم. یعنی شما رو میبینم. اگر اجازه باشه یه عکس حتما باعث افتخارمونه. تشکر. خیلی خوش اومدین. قدمتون بالای دیده. سپاسگزارم. آره دیگه اتوماتیک فکر می‌کنی نوشته هپی ولی نوشته نوروز. نوشته نوروز مبارک. تو دوشنبه هم کلی از این تابلوهای هپی می‌دیدیم. اگر خیلی دوست دارم. آره والا نوستالژی بود این آهنگ. من نوستالژی میرم دانشگاه با دوستم بابا جان. دوست تاجیکی اولین دوست تاجیکی که دانشگاه با هم میرفتیم این آهنگو برام میذاشت، با هم دیگه میخوندیم. بعد ویدیوش هم رو فیسبوک هست مال 14-15 سال پیش. سفر خوجندمون تموم شد. تازه الان آقا آرش عزیز رو تونستیم ببینیم بالاخره. تازه از خواب بیدار شده. ساعت 1 ظهر قرار بود صبح بیاد با ما بریم منطقه بازار نیومد پیچون. انگار که مثلا داشتم اشغال می‌کردم، کار می‌کردم. خب تو 8:30 صبح. آقا ویدیوهاشو ادیت کرده، قراره ویدیوهای نوروزی از کانالش پخش بشه و آره اگه اینترنت خوب بتونه پیدا کنه خدا قسمت بکنه این ویدیوهای آرش جور شه. آره ولی خوش گذشت. خیلی حالا تو دوشنبه با هم بودیم، حسابی خوش گذشت. اگه ولاگای دوشنبه رو هم ندیدین بریم ببینین. حیف شد که توی خوجند نتونستیم این شب هم باشیم. بچه‌ها 2 روز دیرتر از ما اومدن. دیگه الان هم که همدیگه رو دیدیم دیگه ما داریم میریم سمت سفر بعدی. سفر بعدی. دمت گرم. خیلی خوشحال، خیلی خوش گذشت باهات توی دوشنبه و همین 2 دقیقه توی خوجند. باش پسر خاله دیگه با پسر خاله‌م خدافظی می‌کنیم. میریم به سمت ازبکستان. میبینم تو. فلان. تو چرا داره با ما خدافظی می‌کنی؟ خدافظ خوجند. خدافظ آرش تا سفر بعد. بدرود. پسر خاله. اومدیم مرز ازبکستان. آقا متین ما رو آورد اینجا. دیگه وقت خدافظی با آقا متینه و پایان سفر تاجیکستان. خیلی عالی بهمون یاد دادن و خیلی معلومات عمومیشون عالی بودش. حد شد بودم که این یک چند روز شما رو همراهی کردم. برای من باعث فخر است. از همین سبب هرگاهی که دلتون میخواهد به تاجیکستان بیایید ما همیشه شاد میگردیم و منتظر شما هستیم. خیلی ممنون. واقعا ما خوششانس بودیم که این چند روز تونستیم با تو باشیم و حسابی کیفیت سفر و همه چیش برای ما بهتر و تجربه های قشنگتری بشه. خیلی متشکرم. سپاسگزارم.